بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به همه، امیدوارم خوب صحتمند سر حال باشین. به یک از ویدیوهای دیگه درستون خوش آمدین. امروز از فرم 19 هم کتاب فرم اصلی کانکور بخش ریاضیات را کار میکنیم. اولین سوالی که در این فرم کار میکنیم سوال اول فرم است. در این سوال میگه که y مساوی به ای به توان کوساین x بر 2 مشتق از تابع گفته پیدا کنین. y زبر تابع ای به توان u همیشه مشتق چطور میشه؟ خودی به توان یو ضرب یو زبر خود سوال یعنی ای به توان کوساین x بر 2 ضرب مشتق توان یا مشتق یو مشتق کوساین x بر 2. مشتق x بر 2 1 بر 2 میشه. مشتق x یک است، مخرج دو رو میمانی. مشتق کوساین منفی ساین است، یعنی منفی ساین. خلاص. سوال دیگه سوال چهارم است. میگه که از تابع f(x) مساوی به توان x ضرب ساین الفا مشتق اولش را بگیرید. f زبر x پرسان شده. در اینجا x متحول است، الفا متحول نیست، از خاطر ساین الفا یک عدد ثابت حساب میشه. در ضرب عدد ثابت را خودش نوشته میکنی، فقط از تابعش مشتق میگیری. مشتق ای به توان x پس خود ای به توان x است. سوال بعدی کار میکنیم. سوال پنجم است. در این سوال میگه که تابع یک رابطه بسیار جالب است. اگر لیمیت x تقرب به طرف a از لن x مثبت 2 بر x مثبت 3 مساوی به لیمیت x تقرب به طرف a از f(x) باشه. خب میشه که لیمیت ها رو صرف نظر کنیم، مشتق کنیم که f(x) هونه مساوی به لن x مثبت 2 بر x مثبت 3 است. اینا گفته با کدام قیمت a چند باشه که f(x) تابع به نهایت کوچک شود. تابع به نهایت کوچک یعنی نزدیک به صفر، خود صفر نه، تقرب به صفر کنه. خب برای اینکه قیمت را پیدا کنیم 4 جواب داریم. جواب اول است که a مساوی به 2. جواب دوم است a مساوی به منفی 2. جواب سوم است a مساوی به 0. جواب چهارم است a مساوی به منفی 1. هر کدام جواب رو در تابع یا در لیمیت قیمت گذاری میکنین. هر جوابی که بتون لیمیت را مساوی به 0 بسازه اونم جواب درست است. اگر 2 بانیم 2 جمع 2 4 میشه لن 4 بر 2 جمع 3 5. اگر منفی 2 بانیم منفی 2 مثبت 2 0 لن 0 منفی لایتونی است بر منفی 2 جمع 3 1. جواب میشه منفی لایتونی کوچکترین یا تابع به نهایت کوچک نیست. برزو خیلی میریم 0 هم قیمت گذاری میکنیم. 0 اگه بانم اینجا 0 لن 2 میمانم بر 0 جمع 3 3 لن 2 بر 3 نشد 0. منفی 1 اگه وضع کنیم میشه لن منفی 1 مثبت 2 میشه 1 بر منفی 1 مثبت 3 میشه 2. لوگاریتم 1 به هر قاعده که باشه 0 است. لن 1 0 میشه. قاعده ای است مثلا لوگ 1 به هر قاعده 0 بر 2 نتیجه میشه 0. هر قیمتی که یا هر عددی که x به او تقرب کنه و باز تابع در اون قیمت مساوی به 0 شود اونمون قیمت تابع را به نهایت کوچک تبدیل میکنه. پس این مساوی منفی 1 جواب درست است. سوال بعدی سوال 9 را کار میکنیم. در این سوال پرسان کرده که اگر جملات اول و دوم یک ترادف هندسی به ترتیب 4 و 12 باشه، a1 4 a2 هم 12. حالا گفته که حاصل جمع چند حدش 484 میشه. اس n 484 است. پیدا کنین n مساوی به چند است. از روی حد اول حد دوم شما میتونین که نسبت مشترک ترادف هندسی رو پیدا کنین که تو پیدا میشه که حد دوم تقسیم حد اول میکنین. 12 تقسیم 4 12 تقسیم 4 میشه 3 کیو 3 است. حالا می نشته میکنین فرمول حاصل جمع اس n مساوی به a1 ضرب q به توان n منفی 1 بر q منفی 1. حاصل جمع این جمله معلوم است 484. حد اول معلوم است 4. q رو پیدا کنیم 3 به توان n منفی 1 بر 3 منفی 1 2 میشه. q 3 منفی 1 2 میشه. طرف اختصار کنیم 1 2 2 2 2 4 و همچنان دور که دو طرف اختصار کنیم 1 2 2 2 2 4 4 2 8 2 2 4
میشه 242 مسیبه 3 بتان n منفی 1 دیگه کل چیز خلاص است. تنها 3 بتان n منفی 1 مونه. منفی 1 رو بریم مثبت 1 میشه. مثبت 1 کت 242 243 و 3 بتان n هم خودش باشه. 3 بتان n باشه. این حال 243 رو پیدا میکنیم که 3 بتان چند است. 243 3 بتان 5 میشه. از روی ازمو n مسیبه 5 است. یعنی تعداد جملات 5 تا است. جوابایش تونسته است جمله پنجم جمله چهارم باید تونسته می بود که 5 جمله 6 جمله یعنی جمله دوم میامد. خب هر حال 5 جمله جواب درست. سوال بعدی کار میکنیم. سوال 11 است. یک سوال که بسیار جالب انتگرال میگه که انتگرال جذر سیومه تانجنت مربع x بر کوساین مربع x dx. انتگرال نامعین است. بهترین کار بر انتگرال نامعین که کمک جنجالی باشه ای است که از چارجاب شما مشتق بگیرید، چون مشتق انتگرال برعکس دیگه میشن. اگر شما از جواب اول، جواب دوم، جواب سوم، جواب چهارم مشتق بگیرین، نتیجه به دست آمده اگر مسیب سوال شد اونم جواب درست است. مثلا جواب اولش است که 5 بر 3 ضرب جذر سیومه تانجنت بتان 5x جمع سی. اول مشتق درجه سیوم جذر را یک بار نشته میکنیم. اگر وای مسیب جذر انوم یو بتان ام اگر داشته باشیم، جذر انوم یو بتان ام وای زبر طور میشه که توان را ام را ضرب یو زبر میکنی، یعنی ام بخی جدا یو جدا مشتق گرفته میشه. بر در مخرج 3 بار n می n جذر انوم یو بتان n منفی m. اینی فرمول سرزوی فرمول مشتق گرفته میشه. اینجا 5 بر 3 عدد ثابت ضریب پور غرض نمیگیریم، ضریب خودش باشه. از اینجا مشتق میگیرم. مشتق طور میشه که m ضرب یو زبر m توان است، یو تانجنت x است. تانجنت x یو توانش m است. اون m 5 و یو زبر یعنی مشتق تانجنت. مشتق تانجنت میشه سیکنت مربع. توانش در نظر نمیگیرین. اینجا توان جدا میشه، تانجنت جدا. بر در مخرج n یعنی درجه جذر کو 3 ضرب جذر سیوم جذر انوم یو بتان یو تانجنت x است. تانجنت x توانش n منفی m میشه. n 3 است، m 5 3 منفی 5 منفی 2 میمونه. 5 ضرب 5 رو 25 است. 3 ضرب 3 میشه 9. برای که توان تانجنت منفی 2 مثبت شود، در صورت اگر بریمش جذر سیوم تانجنت مربع x میشه بر و سیکن مربع اگر در مخرج بره و کوساین مربع میشه. سیکن معکوس کوساین است. فقط فرق از سوال ای است که 25 بر 9 اضافه داره. اگر احیانا این ضریب از 5 بر 3 نیست 3 بر 5 می بود درست می بود. بخاطر 3 کت 3 خلاص میشه، 5 کت 5 خلاص میشه. تنها این جز میمون کو سوال است. جواب دومش رو میبینیم. جواب دوم است. اینیم جواب این درست است. 3 بر 5 ضرب جذر سیوم تانجنت بتان 5x مسی. تانجنت بتان 5x مشتقش اینطوری چیز میشه، یعنی جذر سیوم تانجنت مربع x چون هم حساب کردیم بر کوساین مربع x ضرب 5 بر 3 و 5 بر 3 که 3 بر 5 ضرب شد و 1 میشه. یعنی ضریبش هم که دیگه خلاص میشه. یعنی جواب دوم درست است. سوال بعدی سوال 14 است. باز سوال انتگرال است. باز هم انتگرال نامعین است. از روی مشتق گیری چارجاب شما میتونید کار کنید. اگر از طریق عمومی بریم باید شما این فرمول ها را از فرمول مشتق است به یاد داشته باشین که اگر وای مسیب جذر یو داشته باشیم وای زبر یا مشتقش یو زبر بر 2 جذر یو میشه. به این شکل. در این سوال ما خود یو زبر داریم. مشتق مخرج یعنی یو اگر یو باشه یعنی میری جذر یو اگر تصور کنیم یعنی مشتق خود سوال می باشه در انتگرال و تابع حل انتگرال می باشه. یعنی حل از جذر یو شده میتونه اگر اینی گپا را داشته باشه. جذر یو در مخرج است. در صورت باید یو زبر باشه یعنی مشتق یو. مشتق 2x2 است. مشتق x مگب 6 مگب او هم است. فقط یک چیز نیست. 2 چی کنیم که 2 پیدا شد؟ از خود میتیمش 2 جمع 3x مربع بر
جذر 2x جمع x مکعب dx یک دانه‌ای از دل خود اینجا ایدن 2 اضافه میکنیم. یعنی وقتی اینجا 2 اضافه کنیم سوال تغییر میکنه، برای از اینکه اضافه تغییر نکنه در شروع سوالم در صورت یک دانه 2 اضافه میکنیم. این 2 در صورت است، این 2 در مخرج است، اینو که دیگه خلاص میشه، یعنی تغییر در سوال ایجاد نمیشه. این حالا 2 باشه، این شکل یو برابر 2 جذر یو گرفتن، نتیجهش جذر یو میشه. یو 2x جمع x مکعب است جمع سی. احیانا اگه این طریقه براتون بسیار سخت است از 4 جواب مشتق بگیرین، اونم بهترین طریقه میشه. سوال 15 دو دانه وکتور یو وی داده، میگه یو کراس وی پیدا کنین. نتیجه یو کراس وی را یاد داشته باشین، باید فرمول واره که یک مقدار عدد باز آی میشه، منفی یک عدد باز جی میشه، مثبت یک عدد که. عدد را از کجا پیدا میکنین؟ از دیترمینیشن ضرایب آی جی و که. سعی کنین ضریب ها از 2 3 منفی 4 و دیگه منفی 1 مثبت 1 آخرش. حالا در ضریب آی، اینی آی است، ایش جی است، دیگهش که است. ضریب های آی را نمیگیری، از دیگه دیترمینیشن میکنی. 3 ضرب 1 3 منفی 4 ضرب منفی 1 مثبت 4 که منفی فرمول پس منفی 4 میشه. از جی ضریب های جی را تنها نمیگیرین. 2 ضرب 1 2 منفی 3 ضرب منفی 1 منفی 3 که منفی فرمول مثبت 3 میشه. ضریب های که خود ضریب های که نمیگیریم مدگاره. 2 ضرب منفی 4 منفی 8 3 ضرب 3 9 از دیگه تفریق میشن منفی 9 اون قسمی. خیلی نتیجه هم میشه که یو کراس فی مساوی است با 3 منفی 4 منفی 1 میمانه، منفی 1 پای منفی 2 جمع 3 5 جی مثبت هم منفی میشه به خاطر که منفی 8 منفی 9 منفی 17 منفی 17 که مثبت منفی 17 که. سوال بعدی سوال 16 سوال بسیار ساده است، اما بعضی اوقات شاگرد یکم گنگس میشه. میگه تابع وای مساوی به 100 کوساین 2x بر 28 پای ناحیه تعریف پیدا کنه. اگر ناحیه تعریف پرسان میشه نه قیمتی که بجای x وضع میتونیم، بجای x منفی مثبت صفر هر قیمت وضع کرده میتونین، هیچ مشکل نداره. بر تابع مسلسلی از اون خاطر از منفی لیتونی تا با مثبت لیتونی کل قیمت ها ناحیه تعریف است. اگر کدوم این پرسان میشه باز نتیجه کوساین بین منفی 1 مثبت 1 می، یعنی بین منفی 1 مثبت 1 صد که ضرب شد بین منفی 100 مثبت 100 باز نتیجه خود می بود. خب فعلا ناحیه تعریف پرسان شده. سوال 17 میگه که اگر به ترتیب نشته کنم اعداد را از اعداد 3 4 5 6 7 8 9 چند عدد 5 رقمی بدون تکرار جور میشن. اعداد 5 رقمی گفته جور کنین اما تکرار نباید بیان. خب 1 2 3 4 5 6 7 عدد داریم. از 7 عدد ما خود میخوایم که ستای 5 عدد جور کنیم. از خاطر ترتیب 7 بالای 5 را حساب میکنیم. چون در اینجا اگر اعداد جایشون تغییر کنه، مثلا 5 اول به 1 عدد جور میشه، اگر 6 اول به 2 عدد، یعنی کی اول می کی دوم فرق داره، مهم است. مثلا ترتیب اگر اول دومش مهم نباشه بس ترکیب استفاده میشه. ترتیب فرمول چطور است که 7 فاکتوریال بر از حاصل تفریقشون فاکتوریال 7 منفی 5 میشه 2 فاکتوریال. 7 فاکتوریال میشه 7 ضرب 6 ضرب 5 ضرب 4 ضرب 3 ضرب 2 ضرب 1 2 فاکتوریال 2 ضرب 1 است. اون قسمت ها که دیگه خلاص. 6 ضرب 5 میشه 30 3 ضرب 4 میشه 12 30 ضرب 12 میشه 360. 7 هم مونده، اون 7 هم که چون ضرب میکنیم 7 0 0 7 6 42 حاصل بر 4 7 3 21 و 4 25 2520 عدد جور میشه. سوال بعدی کار میکنیم. سوال 22 است. گفته کرکتریستیک لوگاریتم 0.033330009 بر 0.03333330009 را محاسبه کنین. کرکتریستیک چه گفته؟ یک صفر در رو جا میمانیم، خانه های اشاری که دیگه مسیح میشن، اینا رو که دیگه خلاص میکنیم. بعد می عدد را
میخونیم میشه 333,330,009. 333,330,009 خودش بالا هم یک دانه 333,330,009. خلاص این یک دانه صفر آخر میمونه، صفر خودش نشته میگنیم. به شکل اختصار میشه. بعد از اختصار نتیجه پیدا میشه لوگاریتم 10. لوگاریتم 10 کرکتریستیک پرسان شده. کرکتریستیک تو میشه که از تعداد ارقام کمتر دو رقم است، یک کمتر یک. کرکتریستیک یک است. سوال بعدی سوال 23 هم است. سوال است 1 بر سیکنت مربع لن 1 بر 3 منفی 1 بر کوسیکنت مربع لن 1 بر 3. سیکینت مربع در صورت کوساین مربع میشه. کوساین مربع لن 1 بر 3 منفی کوسیکنت مربع در صورت ساین مربع میشه. ساین مربع لن 1 بر 3. حالا جوابات رو دیده کار میکنیم. جوابات زیادترش لن 3 و لن 9 یه پاس. از خودم میده کار میکنم. کوساین مربع لن 1 بر 3 را 3 و تان منفی 1 نشته میکنیم. منفی ساین مربع لن 3 و تان منفی 1. منفی 1 تا ضریب میره اینجا. یعنی میشه کوساین مربع منفی لن 3 منفی ساین مربع منفی لن 3. منفی که داول بیاریم در کوساین مثبت میشه و مربع هم که شو مثبت میشه. خیلی تنها کوساین مربع لن 3 میمونه، منفیش مثبت میشه. اینجا منفی که داول بیاره در ساین نتیجه منفی است، اما مربع شدن مثبت میشه. اون منفی خود سوال باشه، این منفی مثبت میشه، چیز تغییر نمیره. ساین مربع لن 3 میشه. کوساین مربع الفا منفی ساین مربع الفا فرمول کوساین 2 الفا است. نتیجه میشه کوساین 2 ضرب لن 3. در جواب کوساین 2 ضرب لن 3 نیست، دور در توان بالا میبرین 3 مربع میشه. اون کوساین لن 3 مربع 9 است. کوساین لن 9 نتیجه است. سوال بعدی سوال 28 رو کار میکنیم. سوالات است که منفی ساین سوال است اصل 1 بر 2 x جمع 1 بر 2 برای از این کار آسان شود. مخرج مشترک 2 میگیرم، x جمع 1 بر 2 میسازیم. جمع تانجانت 1 بر 2 x جمع 1 بر 2 هم x جمع 1 بر 2 میشه. بر 2 تانجانت 1 بر 2 x جمع 1 بر 2 x جمع 1 بر 2 میشه. حالا بر حل کردن سوال تانجانت را به شکل ساین بر کوساین نشون میگیم، چرا اکثر نتیجه کلش از جنس ساین و کوساین است. پس اینجا میشه منفی ساین x جمع 1 بر 2 جمع تانجانت را نشون میگیم که ساین x جمع 1 بر 2 بر کوساین x جمع 1 بر 2 و پایینم تانجانت را نشون میگیم ساین x جمع 1 بر 2 بر کوساین x جمع 1 بر 2. اینجا غیر واجب میشه که در صورت جمع، یعنی میشه منفی ساین x جمع 1 بر 2 ضرب کوساین x جمع 1 بر 2 جمع ساین x جمع 1 بر 2 بر کوساین x جمع 1 بر 2 مخرج عمومی میشه. بر مخرج دیگه داریم 2 ساین x جمع 1 بر 2 بر کوساین x جمع 1 بر 2. گفته بودیم یک درمیان در کسر و کسر اختصار میشه یا خلاص تا بالا ساین x جمع 1 بر 2 مشترک میگیری. میمونه منفی کوساین x جمع 1 یک میمونه، میره اول نشته میکنم 1 باز منفی ساین مشترک گرفتیم کوساین x جمع 1 بر 2 میمونه بر در مخرج 2 ضرب ساین x جمع 1 بر 2. ساین x جمع 1 بر 2 که ساین x جمع 1 بر 2 خلاص 1 منفی کوساین x جمع 1 بر 2 بر 2 میمونه. کوساین x جمع 1 بر 2 را الفا اگر فکر کنیم 1 منفی کوساین الفا بر 2 فرمول ساین مربع 2 الفا است. اینجا اگر الفا باشه بشه 2 الفا 2 چند از او کته میبخشین
فرمول ساین مربع الفای بر 2 2 الفا نه. x جمع 1 بر 2 نیم میشه، باز x جمع 1 بر 4 میشه. یک منفی کوساین الفای بر 2 ساین مربع الفای بر 2 است.